بانک جهانی پیشگوی شرکت تالکو کارخانه آلومینیوم تاجیکستان در موردی به 270,000 تن رساندن استحصال آلومینیوم در 2 سال آینده را زیر شبهه گذاشته است. بانک جهانی گفته است که پایین رفتن نرخ فلزات در بازار جهانی پیشگوی شرکت تالکو در موردی به 270,000 تن رساندن استحصال آلومینیوم در 2 سال آینده را زیر شبهه می‌گذارد. این گزارش تحت عنوان تحلیل عاید به اقتصاد تاجیکستان رقم 2 تیر ماه 2015 به نشر رسیده است. ایگور ستارف سخنگوی شرکت تالکو 15 دکبر در صحبت با آزادی گفته است گزارش تحلیلی بانک جهانی عاید به اقتصاد تاجیکستان و به خصوص درباره تالکو حرفی تازه نیست و در این شرکت از وضع نرخ آلومینیوم در بازار جهانی واقف است. در حقیقت تالکو درباره افزایش تولید آلومینیوم تا به حد 270,000 تن را اعلان داشت، ولی این پیشگویی تحلیلی بود. با نظر داشت وضع بازار جهانی و امکانات فنی شرکت تالکو اظهار شده است. تالکو طی چند سال اخیر توانست کارخانه را با فناوری‌ها و تجهیزات معاصر تامین و امکانات تولید داشته را بیشتر کند. صرف نظر از برخی مشکلات و خصوصا پایین‌روی نرخ آلومینیوم در بازار جهانی، شرکت تالکو باز هم برای بیشتر کردن تولیداتش تلاش خواهد کرد. گزارشگران بانک جهانی گفتند تالکو در نیمه اول سال 2015 بیش از 61,000 تن آلومینیوم صادر کرده است و این شرکت می‌خواهد در سال روان 190,000 تن آلومینیوم یا خود 52% بیشتر از سال گذشته محصولات استحصال کند. بنا به اطلاع بانک جهانی نرخ یک تن آلومینیوم از $2,400 در سال 2011 تا $1,900 در سال گذشته کاهش یافته. در نظر است ارزش یک تن آن در سال جاری 1,700 و سال آینده $1,500 را تشکیل دهد.